رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. اعتراف یک داستان واقعی. من یک مادر هستم و 4 فرزند دارم. 2 دختر، 2 پسر. شوهرم خدا بیامرز چند سالی هست که فوت کرده. مرد خوب و خانواده دوستی بود. همیشه کار میکرد و در حد عالی برای من و بچه‌ها خرج میکرد. اینم بگم منو خیلی دوست داشت، ولی خدا بیامرز اخلاق نداشت. خب یه چیزی بگم، اگه دیگه اخلاق خوبی داشت گل بی عیب میشد. جونم برات بگه که به خاطر اینکه شوهرم آدم عصبانی بود، بچه‌ها در سن خیلی کم بعد از دیپلم 2 دخترها ازدواج کردن و ادامه تحصیل ندادن. اما پسر اولم بعد از دیپلم امتحان داد و رشته پزشکی در کشور انگلیس قبول شد. با بورسیه رفت خارج. به درسش ادامه داد. سن اون 19 سال بود. دوستش ازدواج کنه و از ما یعنی من و باباش جدا بشه. به یکی از دوستانش سپرده بود که میخواد ازدواج کنه. من و خواهرش هم یعنی دختر بزرگم براش چند نفر رو دیده بودیم. ولی دوستش عجله کرد و بچه برادرش رو برای پسرم در نظر گرفت. رفتیم خواستگاری. ایستاد و گفت من همین دختر رو میخوام. خلاصه عروسی سر گرفت و پسرم ازدواج کرد. در عرض 1 هفته از خونمون بری بود. در عرض 1 هفته تو خونه بیقراری میکرد و دوست داشت هر چه زودتر بره، از خانواده دور بشه. پدرش تجربه نداشت و مرد مذهبی بود. بچه‌ها رو به گینگی اذیت میکرد. 2 دخترام در سن خیلی کوچیک، یکی 16 ساله، یکی دیگه هم 15 ساله ازدواج کردن. من فقط میخوام زندگی پسرامو به تصویر بیارم. فعلا دخترامو فاکتور میگیرم. پسرم بعد از ازدواج رفت با خانومش انگلیس. خب ما هم فکر میکردیم خوشبخته. چند سالی گذشت و صاحب 2 فرزند شدن. درس پسرم تموم شد و به سلامتی اومدن ایران. خدا بهش یه پسر و یه دختر داده بود. 2 سالی رو توی ایران بودن که من فهمیدم عروسم مریضی شدید وسواس داره و پسرم با اینکه پنهان میکنه خیلی رنج میکشه. جونم براتون بگه که دخترش 12 سالش بود و پسرش هم 11 سال داشت. بعد از مدتی فهمیدم پسرم برای گرفتن دکتراش بازم میخواد بره خارج، یعنی این بار میرفت استرالیا. سرتون رو درد نیارم. دخترش توی انگلیس به دنیا اومده بود و کاملا فرهنگ اروپایی داشت. پسرم چند سالی رو هم در استرالیا موند و دکترا گرفت. از اونجا تصمیم گرفتن برن برای همیشه کانادا زندگی کنن، چون دیگه بچه‌هاش دوست نداشتن ایران باشن. بچه‌ها که میدیدن مادرشون سخت درگیر وسواس هست ترجیح دادن در کانادا ادامه تحصیل بدن و به شکرانه خدا موفق شدن. اما پسرم به ایران اومد چون اون خارج رو دوست نداشت. خانومش گفت من با بچه‌هام توی کانادا زندگی میکنیم. پسرم هم در ایران مشغول کار شد. مدتی گذشت و ایشون کار میکرد و خرج براشون میداد. بعد از چند سال پسرم به خانومش گفت عزیزم یا بیا ایران با بچه‌ها یا یه فکری بکن. خانم عزیزش که خیلی هم پسرمو دوست داشت با همه این توصیفات عرض کردن شما میتونی بری و ازدواج کنی. بعد از مدتی جدل یک روز یه خانومی تو مطب پسرم اومد و از مشکلاتش برای آقای دکتر گفت. نگفته نمونه که پسرم روانپزشک بسیار قهاری شده بود و ایشون راهنماییشون میکنه. میخواد متوجه بشه که شوهر این خانم قبل از ازدواج معتاد بوده یا نه و این خانم هم گول خورده. خلاصه و درخواست میکنه که شوهر این خانم هم بهش مراجعه بکنه. شوهر این خانم قبل از ازدواج معتاد بوده و این خانم هم گول خورده. خلاصه کنم این خانم هم تصمیم به طلاق میگیره و از اونجایی که خب دکتر تنها و خانم عزیزشون هم نیومده بودن به ایران دستور ازدواج برای شوهرشون دادن. یواش یواش آقای دکتر از ایشون خواستگاری میکنه و با خانم اولش در میون میذاره و ایشون رضایت به این ازدواج میده. و الان پسرم بچه‌هاش بزرگ شدن و پسرم خوشبخت نیست. چرا که بچه‌ها از پدرشون که خیلی هم دوستش دارن، چرا که بچه‌ها از پدرشون که خیلی هم دوستشون داره دورن. هر سال پسرم کار و زندگیشو میذاره و یه ماهی پیش بچه‌هاش میره و بسیارم پدری مهربانه. اما خانم اولش به علت وسواس شدید هر از چندگاهی برای دیدن خانواده‌اش به ایران میاد و اصلا نمیتونه این اوضاع رو تحمل بکنه و نمیتونه برای همیشه به ایران برگرده. امیدوارم هیچ انسانی دچار ازدواج بی سرانجام نشه و همه قبل از ازدواج مشکلاتشون رو این حقیقت بگن و بعد از
ازدواج و بچه دار شدن بدونن که بسیار دیره برای این موضوع. امیدوارم از داستان لذت برده باشید و تا داستان بعدی رادیو ممنوعه رو دنبال کنید.